کامپیوترهای کوانتومی. کامپیوترهای کوانتومی یکی از خفن‌ترین و پرطرفدارترین حوزه‌های تکنولوژی هستش که خیلی هم داره سریع پیشرفت میکنه. برخلاف کامپیوترهای معمولی که واحد 0 و 1 یا همون بیت به عنوان واحد اطلاعات استفاده میکنن، کامپیوترهای کوانتومی از کیوبیت استفاده میکنن. این کیوبیت ها یه خاصیت عجیب دارن. اونم اینه که میتونن همزمان تو چند حالت مختلف باشن. این به لطف علم مکانیک کوانتومی و چیزایی به اسم برهم‌نهی و درهم-تنیدگی ممکن میشه. این قابلیت به کامپیوترهای کوانتومی اجازه میده که یه عالمه حالت مختلف رو با هم پردازش کنن و واسه بعضی کارها یه جهش خیلی بزرگ تو قدرت محاسبات ایجاد کنه. یکی از مهمترین پیشرفت‌های اخیر تو زمینه کامپیوترهای کوانتومی رسیدن به مرحله حاکمیت کوانتومی توسط گوگل بوده. این اصطلاح یعنی یک کامپیوتر کوانتومی تونسته یه محاسبه‌ای رو انجام بده که برای یک کامپیوتر معمولی عملاً غیر ممکنه. کامپیوتر کوانتومی گوگل به اسم سایکومور تونسته یه محاسبه خاص رو که اگه قرار بود قوی ترین ابر کامپیوتر دنیا انجامش بده هزاران سال طول میکشید رو فقط توی 200 ثانیه انجام بده. یه پیشرفت جالب دیگه هم ساخت کامپیوترهای کوانتومی با تعداد کیوبیت‌های بیشتره که باعث میشه قدرت محاسباتیشون هم بیشتر بشه. IBM یکی از شرکت‌های پیشرو تو این زمینه است که مدام داره رکورد میزنه و سریع‌ترین کامپیوترهای کوانتومی دنیا رو میسازه. اگه به آینده نگاه کنیم، کامپیوترهای کوانتومی میتونن تو زمینه‌های مختلف خیلی تاثیرگذار باشن. یکی از این زمینه‌ها رمزنگاریه. چون کامپیوترهای کوانتومی ممکنه بتونن خیلی از سیستم‌های رمزنگاری که الان استفاده میشن رو بشکنن. واسه همین هم دارن روی یه مدل جدید از رمزنگاری به اسم رمزنگاری مقاوم در برابر کوانتوم کار میکنن. تو کشف دارو و علم مواد، کامپیوترهای کوانتومی میتونن شبیه‌سازی‌های مولکولی و مکانیک کوانتومی رو با دقت خیلی بالا انجام بدن که این میتونه به ساخت داروها و مواد جدید خیلی سرعت بده. یه چیز هیجان انگیز دیگه استفاده از کامپیوترهای کوانتومی واسه حل مسائل بهینه‌سازی پیچیده است که تو حمل و نقل، امور مالی و هوش مصنوعی کاربرد داره. این کامپیوترها میتونن مجموعه داده‌های عظیم رو خیلی باصرفه‌تر از کامپیوترهای معمولی آنالیز کنن که باعث پیشرفت‌های جدید تو یادگیری ماشین و تحلیل داده‌ها میشه. البته هنوز چالش‌های مهمی هم وجود داره، مثل اینکه چطور کیوبیت‌ها رو باثبات‌تر کنن و چطور تعداد کیوبیت‌ها رو بیشتر کنن بدون اینکه خطاها زیاد بشه. با حل این مشکلات، کامپیوترهای کوانتومی میتونن از یه ابزار تحقیقاتی به یه تکنولوژی پرکاربرد تبدیل بشن و شاید بتونن بعضی از پیچیده‌ترین مسائل تو علم و صنعت رو حل کنن. نورولینک و رابطه‌های مغز و کامپیوتر. نورولینک و رابطه‌های مغز و کامپیوتر الان جزو باحال‌ترین پیشرفت‌هایی هستن که تو ترکیب هوش مصنوعی و تکنولوژی دارن اتفاق می‌افتن. نورولینک به طور خاص به خاطر هدف بلند پروازانش خیلی معروف شده. اونا میخوان یه رابط پرسرعت و کم خطر بسازن که مغز انسان رو مستقیم به کامپیوتر وصل کنه. فناوری اصلیشون از نخ‌های فوق‌العاده نازکی استفاده میکنه که خیلی از موی انسان باریک‌ترن. این نخ‌ها رو تو مغز میکارن تا فعالیت‌های سلول‌های عصبی رو تشخیص بدن و ضبط کنن. بعد این نخ‌ها به یه وسیله خارجی وصل میشن که سیگنال‌های عصبی مغز رو پردازش و تفسیر میکنه و اونا رو به فرمان‌هایی تبدیل میکنه که کامپیوتر میفهمه. تمرکز اصلی رابطه‌های مغز کامپیوتر مثل نورولینک الان رو زمینه پزشکیه. هدفشون کمک به افرادی که فلج هستن یا بیماری‌های عصبی دارن. مثلا این رابطه‌ها میتونن به این افراد کمک کنن که فقط با فکر کردن اندام‌های مصنوعی یا ماوس کامپیوتر رو کنترل کنن و به این ترتیب استقلال بیشتری به دست بیارن. تحقیقات دیگه‌ای هم در حال انجام هستش که میخوان از رابطه‌های مغز کامپیوتر برای برگردوندن بینایی، شنوایی و سایر حس‌ها استفاده کنن. همچنین دارن روی درمان بیماری‌های عصبی مثل پارکینسون و صرع با این روش کار میکنن. اگه به آینده نگاه کنیم، کاربردهای بالقوه رابطه‌های مغز کامپیوتر مثل نورولینک میتونه خیلی گسترش پیدا کنه. یه زمینه توسعه‌اش میتونه تقویت هوش انسان باشه. مثلا اینکه حافظه رو بهتر کنه یا سرعت فکر کردن رو بالا ببره. این رابطه‌ها شاید حتی بتونن راه‌های مستقیم‌تری برای ارتباط ایجاد کنن و اجازه بدن آدما افکار یا تجربیاتشون رو به طور ذهنی با هم به اشتراک بذارن. تو دنیای سرگرمی و بازی، رابطه‌های مغز کامپیوتر میتونن به تجربه‌های واقعیت مجازی فوق‌العاده واقعی منجر بشن. جایی که کاربرا با فکر کردن بتونن محیط رو کنترل کنن و با محتوای دیجیتال تعامل داشته باشن.
یه پیشرفت هیجان انگیز دیگه استفاده از رابطه‌های مغز کامپیوتر تو آموزش و یادگیری مهارت‌های مختلفه. این رابطه‌ها میتونن فرایند یادگیری رو سرعت بدن و به کاربرا اجازه بدن که اطلاعات رو مستقیما وارد مغزشون کنن. شبیه به اینکه کامپیوترها نرم افزار دانلود میکنن. حتی شاید بتونیم ذهن خودمون رو با هوش مصنوعی عمومی و هوش مصنوعی فوق هوشمند ادغام کنیم و قدرت‌های ذهنیمون رو به سطح‌های بی‌سابقه‌ای برسونیم.